و درباره این تا حالا درباره دوست داشتن هر فرد اسرائیل صحبت کردیم که انسان باید هر فرد اسرائیل دوست داشته باشه و سعی کنه که خوبی و حسن دیگری رو ببینه و از این قبیل علتها که انسان به خاطر اینها هر فرد اسرائیل دوست داشته باشه. این چه برسه به هر کسی در خانه در خانواده خودش که همسرش که بیشتر از همه بعد بیشتر محبت و دوستی باشه، چون همسرش چقدر برش زحمت کشیده و زحمت میکشه و چقدر احسانهایی که از این همسرش میگیره چقدر بی‌نهایت میشه گفت، چون خب این فرمودن که انسان بدون این بدون همسر طوره نداره، خوشحالی نداره، حفاظت نداره و چندین حسن دیگه. و این وقتی انسان این همه خوبی ها و احسان ها را از همسر ببینه، بعد که البته بعدی معایب را نادیده بگیره و بنابراین اگر همسر کاری کرد که مخالف نظرش بود نباید عصبانی بشه، بلکه همسر یادش باشه که در مقابل چقدر بهش خوبی کرده، چقدر احسان کرده و در این صورت جای دشمنی و کینه‌توزی و دعوا و مرافع و اختلاف نیست. البته ما اینو باید متذکر بشیم که این فقط در صورتی که این زن باید میشه که به تورا ایمان داره، بچه برای ایمان داره و تا اونجای که میکن داره سعی میکنه که میتوار انجام بده و با محجوبیت رو باید میگوشه، کارهای خلاف نمیکنه. فقط چی؟ بعد وقتا شوهرش را کمی اذیت میکنه، کمی مخالف نظرش انجام میده، کاری که بعد گفته نکرده، کاری که بکنه کاری که بعد دستور بهش پیشنهاد که این کارو بکن نکرده. در این صورت نباید عصبانی بشه، بلکه یادش باشه چقدر بهش خوبی کرده. ولی اگر این زن ایمان بهش مرخ نداره، کافره مثلا، خب بعد چی بگه؟ میگه من هر چی بشه من قبول دارم. البته بعد اینا راهنمایی کرد، به اینا بهش مرجوع کرد به یک راب یا به یک کسی که ازش حساب میبره و نصیحت بکنه و بهش توضیح بده و مثلا حل بشه. ولی اگر این حتما هیچ نمیخواد، نه توچبان نگه داره، نه تارد خرمه نگه داره، نه لباد محلومه داره، این که معلومه که دیگه این نمیشه کاری کرد و در این صورت طلاق گرفتنه. اگر مثلا تمام کوشش کرد، تمام راه را درها را زد و همه راه رفت ولی هیچ چی فایده نداره، در این صورت نمیشه گفت ما بعد خب پس این دوستش باشه و از این گذشت بکنه با نادیده بگیره و هر کاری که شبان هیچی تارد خانواده هیچی کشروت هیچی پس بلش کنه، درست نیست. این اینجا راه های هست که در صورت نهایت که انسان بایستی از جدا بشه، خب این معلومه. ولی تا اونجا امکان داره باید انسان سعی کنه که صلح و صفا و دوستی و محبت را برقرار بکنه و از خلاف هایی که این کرده تشویقش بکنه. البته حتی در اگر مثلا این معمولا شبا نگه میداره، معمولا تارد خانواده همه انجام میده، ولی چی؟ یه رفعه غفلت کرد، یه رفعه اشتباه کرد، خب بعد سر به اشتباه داد فریاد داد اعتبانی شد، نه بعد اینا به کفه زخود غضبت کرد، یعنی گفت که خب این یادش رفته، فراموش کرده یا اینکه قدر گرفتاری داشته که اصلا متوجه نشده، از این قبیل. این معلومه که حتی اگر در انجادر میسوه ها در خلاف در قانون تورا گاهی اوقات یک غفلتی از این سر زد، نباید به خاطر این دشمنی و کینه‌توزی و داد و فریاد نباشه، نه بعد این
بعد گوش داد کرد و بهش پرسید چرا این کار کرده و در جواب میگه که یادش رفته، فراموش کرده یا اصلا انقدر ناراحت بود که متوجه نشده از این قبیل. و در این صورت هر گونه دعوا و مرافع و اختلاف اینا رو باید کاملا محو و نبود کرد که دیگه هیچ وقتن اختلاف نباشه، نبرن نباشه، جنگ و دعوا نباشه، دشمن نباشه. این هم هست و بنابراین انسان باید همیشه در نظر داشته باشه که این همسرش که این همه بهش ازش فایده گرفته، بنابراین اگر گاهی اوقات یک غفلتی میکنه، کوتاهی میکنه، نباید این باعث بشه که عصبانی بشه و باعث ازش بدش بیاد و باعث قهر بکنه. نه، اینا همش اینا کار بچه هاست، نه با انسان عاقل. و بنابراین بعد اینا امیر در نظر داشت در این صورت چقدر اختلاف ها و چقدر طلاق ها و چقدر دشمنی ها از خانواده رفع میشه. و همونطور گفتیم در صورتی که اصولا ایمان نداره و اصولا شبان نگه میداره و هر کاری میکنیم این فایده نداره، خب در این دیگه بایدی مشورت کرد با یک راب با یک حاخام و بعد تصمیم گرفت چه به چه رایی این مطرح حل کرد.